سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم میخوایم این کفش رو ببافیم. بچه این دخترونه است، سایزش هم 35. خب بچه من یه لنگش رو بافتم، لنگه بعدش رو میخوام با شما ببافم. بچه من قلابم سایزش 2.5 و ببینید سایزش 2.5. خب کفشم هم ابریشم هم سایز 24، ابریشم هم 24 میلیه. خب روی کفشم هم فاصله بین سوراخ‌هایی که ایجاد کردم 1 سانته. خب من 1 سانت ایجاد کردم. رو هر کدوم از پایه ها میخوام، رو هر کدوم از سوراخ ها میخوام 2 پایه بافم. و اینکه نخم خیلی زخیمه، 3 تا 2 بافتم دیدم خیلی کارم گشاد میشه. به خاطر همین اومدم چی کردم، همه رو 2 بافتم دیدم میزان در میاد. پس الان میخوام با یه دونه زنجیره کارم رو ثابت کنم و شروع کنم به پایه بافتن. پس رو هر کدوم از سوراخ‌های روی کفش 2 پایه بیشتر نمیبافم. اگه شما نختون نازک‌تره میتونید 3 تا هم ببافید. باز باید خودتون امتحان کنید ببینید با اون نخی که دارید میبافید، اگه مثلا 2 ببافید درست در میاد، یا 3 ببافید درست در میاد، یا نه 2 3 ببافید. ببینید بستگی داره به اون نختون، به اون قلابتون، به اون بافتی که میزنید، سفت و شل بودن بافتتون. خب پس اینطوری. پس اینو دیگه باید خودتون تشخیص بدید که چند تا پایه ببافید روی سوراخ‌هایی که ایجاد کردید، فاصله‌اش چقدره و نختون چقدر نازک و چقدر ضخیمه. پس من رو هر کدوم از این پایه ها میخوام 2 پایه ببافم، رو هر کدوم از این سوراخ‌هایی که ایجاد کردم به فاصله 1 سانت. خب پس میخوام رو هر کدوم 2 پایه ببافم دور تا دور کارم. شما مگه نختون به این سایز بود، به این کفشتون هم این سایز بود، میتونید همین شمارشی که من دادم رو ببافید با همین قلاب، با همین سایز قلاب. پس میبافم دور تا دور بچه‌ها کارمو و برمیگردم. خب بچه‌ها بافتم، رو هر کدوم از این سوراخ‌هایی که ایجاد کردم به فاصله 1 سانت 2 پایه بافتم و برگشتم. خب الان میخوام الان کارم اینجا تموم شده، کارمو با شلال وصل کردم آخرین پایمو و حالا کارمو میخوام ببین الان من این سمت داشتم میبافتم، درسته؟ به این سمت داشتم میبافتم، اینجوری بود دستم اول کار دیگه کفش. خب الان ببین یه زنجیره زدم، کارمو برمیگردونم و حالا الان میخوام رو هر کدوم از این پایه ها یه دونه پایه کوتاه ببافم. یعنی یه رج میخوام ساده ببافم بچه‌ها برای قبل از شروع کارم. خب الان میخوام این یه رج رو ساده ببافم. بس این یه رج رو ساده میبافم دور تا دور تا همینجا، یه دور کامل میبافم و ببین یه دور کامل میبافم و برمیگردم. خب بچه‌ها رجمو بافتم تموم شد، الان آخر رجم هستم. اینجا الان با یه دونه پایه، با یه دونه شلال میخوام کارمو ببندم. ببینید کارمو بستم. حالا الان یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. میخوام جلوی کفشمو ببین از همینجا که شروع کردم دقیقاً تا روبروش. خب میخوام با شلال برم، برای اینکه میخوام جلوی کفشمو که میخوام ببافم از اون شلالا میخوام پایه بگیرم که کارم از جلوی پا میخوام، کفشم میخوام برجسته باشه کارم. خب این یه تیکه رو بچه‌ها شلال میبافم دور تا دور پنجره. خب همین تا همین جایی که شروع کردم تا همین روبرو میبافم و برمیگردم. خب بچه‌ها ببینید بافتم دقیقاً روبروی همون جایی که شروع کردم. اینجا الان میخوام نخمو ببرم و جلوی کفشم رو شروع کنم به بافت. بچه‌ها با قیچی میبرم کارم. خب این نخم از اینجا و بعد این نخم رو با یه دونه زنجیره صفر میکنم و از چند تا پای رد میکنم و بعد میخوام جلوی کفشم رو شروع کنم به بافت. پس اینو نخمو میبرم و برمیگردم. خب بچه‌ها الان میخوام نوک کفشم رو شروع کنم به بافت. ببین نقطه وسط رو پیدا میکنیم در نوک کفشمون، چون اگه بخوایم نوک کفشمون اشتباه بافیم نوک کفش کج میشه بچه‌ها. خب من میخوام با 5 پایه نوک کفش رو شروع به باف کنم. گره اولیه نمیزنم و از پایه هایی که با شلال بافتم نخ میخوام بگیرم. ببینید الان میشمارم از این جایی که نشان گذاشتم 2 این ورتر. خب اولین پایم همون زنجیری که میزنم و کارم محکم میکنم، اونو یه پایه حساب میکنم. خب این الان یه دونه زنجیره زدم و اینو یه پایه حساب کردم. خب حالا شروع میکنم به باف. به غیر از این یه دونه زنجیره من باید 4 تا پایه دیگه ببافم بچه‌ها، بشه 5 تا پایه کلا پایه کوتاه ببافم. خب الان 2 بافتم،
این میشه سومی، بعد این میشه 4 و بعدیش میشه 5. خب حالا با 2 تا شلال میخوام کارمو به دیوار وصل کنم. دیگه پایه کوتاه نمیخوام ببافم، میخوام با شلال کارمو به دیوار وصل کنم. با 2 تا شلال بس کارمو وصل میکنم. خب حالا کارمو برگردوندم و میخوام اولین پای رها و از دومی شروع به پای کوتاه بافتن بکنم. خب چون بخوام هر 2 تاشو ببافم بچه‌ها کارم خیلی گشاد میشه. پا از جلوی پا گشاد میشه، پنجه پا. پس ما اولی رو رها میکنیم. اگه دید کارتون تازه گشاده باید 2 تاشم رها کنید. اما من امتحان کردم روی اون لنگه کفشم اولی رو رها کنم و از دومی شروع باف کنم، کفشم اندازه میاد. اگه شما یه موقع احیانا دیدید که کفشتون داره گشاد میشه، جفتش هم نبافید و از پایه‌های اصلی شروع کنید به پای کوتاه بافتن. خب دیگه افزایش هم نمیخواد از کنارا به کفشتون بدید، چون همون یه دونه پایه‌ای که از این طرف اون طرف افزایش پیدا میکنه خودش کافیه برای کفش، برای گشادی جلوی پنجه، جلوی کفش. چون میخواید بیشتر از این افزایش بزنید خیلی کارتون بد وامیسته و گشاد میشه. پس نوک پا باید جمع باشه، کفش دیگه قشنگ چسب پا باشه. من میام بقیه پایه ها رو پایه کوتاه میبافم تا انتها. از اون طرفم باز با 2 تا پایه 2 تا شلال کارم رو به دیواره وصل میکنم. بچه تا اون اندازه که میخوایم کار جلوی کفشون رو ببافیم همین رویه رو میخوایم ادامه بدیم. بس پایه کوتاه میبافیم و تو هر کدوم از رجایی که میریم 2 تا با 2 تا شلال کارمون رو به بغل به دیواره ها وصل میکنیم و در برگشت یک پایه رها و از پایه دوم شروع به باف میکنیم. ببین الان من اینجا میخوام روی اون یه دونه زنجیری که گفتم یه دونه پایه حساب کنیم یه دونه پایه ببافم، چون اون یه دونه پایه حساب کرده بودم دیگه. پس الان باید روی همون یه دونه زنجیرم یه دونه پایه ببافم. خب الان میخوام کارم رو با شلال وصل کنم. ببینید نخمو میگیرم توی کفش، بعد میام ببینید به این صورت از سمت بیرون قلابو میبرم توی اون شلال، ببینید تو اون پایه شلال. خب و بعد چی میکنم؟ نخو میگیرم و میکشم بیرون. بس حواستون باشه که از این طرف باید اینجوری با شلال بزنید بچه، کارتون درست تراد. ببین نخو میگیرم میکشم بیرون و از توی اون پایه‌ای که روی قلاب دارم رد میکنم، میشه یه شلال. خب الان پایه دومیرم با 2 تا پایه باید وصل کنم، با 2 تا شلال میخوام کارمو به دیوار وصل کنم دیگه. الان میام دومین پایه‌ام باز به همون صورت نخو گرفتم تو و با قلاب نخو گرفتم کشیدم بیرون. حالا از روی اون پایه‌ای که رو قلاب دارم رد میکنم. ببینید من با 2 تا شلال الان کارمو به دیوار وصل کردم. از دوباره ببینید الان اینجا الان اولین پایه رها و از دومی شروع به باف میکنم. ببینید دقیقاً اولی رها و از دومی نخ میگیرم و پایه کوتاه میبافم به این صورت. بقیه پایه هارم یکی یکی این کارم اینجا شل افتاد، بعد از دوباره این کارم صفر کنم اول پایه رو، بعد نخ بگیرم و ببافم، چون وقتی شل ببافید بچه بد وامیسته کارتون. پس به این صورت الان رو همه پایه ها باز پایه کوتاه میبافم و
تا به اون انتها برسم. باز با 2 تا شلال میخوام کارمو به دیوار وصل کنم. بچه من این جاهای فیلممو خیلی تند کردم. میدونید چرا؟ چون که خیلی زمان ویدیوم خیلی طولانی شده. اگه شما خواستید یه موقع مثلا آروم تر کنید، اینجا کار خاصی نیست، فقط پای کوتاه دارم میبافم. میتونید توی همون تنظیمات خود یوتیوب تنظیم کنید که سرعت ویدیو رو بیارید پایین. من مجبور بودم این کارو کنم چون 2.5 ساعت میشد ویدیوم. چون میخواستم ریز به ریز و همه رو بهتون نشون بدم، متوجه شید، به خاطر اون دیگه نمیشد اینجاها رو به صورت عادی پخش کنم. به خاطر همین از دوباره صدا گذاری کردم ویدیومو. معذرت میخوام دیگه به هر حال. ببینید الان رسیدم بین انتها. الان کارمو با 2 تا شلال وصل میکنم. ببینید به دیواره. انقدر کارمو صفر میبافم نمیشه، باید با قلاب نازک بگیرم وقت ویدیومونم گرفته نشه. بس این یه دونه شلال و حالا بعدی. شد. آره شد. خب حالا بعدی رو میرم. الان ببینید 2 تا شلال زدم، کارمو برگردوندم. حالا میخوام از ببینید پای اول رها و از پای دوم شروع به باف کنم. خب بچه ببین اینجا الان پایه هم تموم شد. الان باز شروع میکنم از این کنار 2 تا شلال میزنم. باز نخمو آوردم سمت تو و با 2 تا پایه میخوام شلال کارمو ببندم. این اولین پایم. نشد بچه، باید از دوباره برم. ببینید همینه دیگه، کاری که صفر ببافی خوب درست در نمیاد، اذیتت میکنه. من چی کنم؟ تقصیر خودم، عادت دیگه این. مجبورم که با همین روال پیش برم. من خیلی صفر میبافم کارامو. جفت پایه های گندمی رو بچه باید رد کنیم قلابمونو که کارمون قشنگ واسه. ببینید این یه دونه. حالا بعدی کارم قشنگ میکشم صفر بشه. حالا پایه بعدی، دومی طرفشم بچه ها دومی شلالم میزنم و کارمو به دیوار وصل میکنم.
خب بچه ها ببینید الان باز با 2 تا شلال کارم رو به این دیواره وصل کردم و از این کنار کارم تموم شد. خب الان بهتون میگم که چند تا رج باید ببافید. ببینید باید 22 رج ببافید تا 11 تا از این شیارا بهتون بده. پس من 11 تا از این شیارا باید ببافم. شما ببافید، منم میبافم و برمیگردم و بقیه رو بهتون میگم. خب بچه ببینید من 22 رجم رو بافتم و 11 تا از این شیارا به من داد. خب ببینید من برای کفی توی کفشمم چیز کردم، از این فوما داشتم تو خونه 5 سانتی بریدم و یه تیکه. شما میتونید کفی آمادم بخرید برای توی کفشتون. خب همونطور که گفتم من 22 رجم رو بافتم و تموم شده. الان میخوام زبانه کفشم رو بافم. خب الان من 11 تا از این شیارا دارم. خب پس الان شروع میکنیم به بافت زبونه کفشمون. یه زنجیره میزنم، از همون پای اول نه و دوم شروع به پای کوتاه بافتن میکنم. بچه اینجای کارم رو بعد 2 تا زنجیره میزنم. خب زنجیره همو یه خورده کیپ میزنم. خب الان 2 تا زنجیره زدم، یه دونه پای رها و از دومی یه پای کوتاه، بعدی یه پای کوتاه. پس میخوام جلوی کفشم رو اینجوری ببافم. الان با 2 تا زنجیره میزنم، زنجیره هم محکم میزنم بچه چون نخ من خیلی ضخیمه. یه پای رها و از پای بعدی یه پای کوتاه. تنها تفاوتی که با رجای قبلی داره بچه اینه که من دیگه آخر این رجم کارم رو به دیواره وصل نمی کنم، میخوام آزاد باشه. الان میبافم بهتون نشون میدم. خب ببینید الان رسیدم به انتهای کارم. ببینید الان اینجا، ببینید الان یه دونه پای 2 تا پای دارم دیگه، یه دونه زنجیره زدم و کارم رو ببینید اینجوری به آخرین پای بافتم. الان باز یه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم. پس آخر رجامون و شروع رجمون با یه دونه زنجیره ولی تو بقیه جاها با 2 تا زنجیره. ببینید الان یه زنجیره زدم، میرم تو همون پایه‌ای که زنجیره زدم یه دونه وصل کردم و تو اون زنجیره میرم یه پایه میبافم. خب که همون زنجیره اولی. از اون طرفم یه زنجیره زدم، کارم رو وصل کردم دیگه به این صورت. خب حالا الان باز 2 تا زنجیره میزنم و میرم توی اون زنجیره بعدی یه پایه کوتاه میبافم. پس تا انتهای رجم رفت و برگشت بچه ها میخوام 13 رج اینجوری ببافم. خب به همین صورت که گفتم از کنارات دیگه وصل نمی کنم به دیواره و با زنجیره برمیگردم، اما تو کناره ها رفت و برگشت و انتها و شروعش رو با یه دونه زنجیره، کارم خوب واسه یه دونه زنجیره میزنم، اما وسط کار رو با 2 تا زنجیره بچه ها. خب پس 13 رج میخوام ببافم.
خب بچه ها 13 رج رو بافتیم و تموم شد. ببینید الان اینجا دیگه من 13 رج رو بافتم و تموم شده. 13 رج کامل. ببینید بشمارم جلوتون. دقیقا 13 رج بافتم. خب الان میخوام کارم رو برگردونم و بالای کارم رو بچه ها با پای کوتاه یه رج پای کوتاه ببافم، با پای کوتاه پر کنم. ببینید میام تو اولین زنجیره، میرم تو یه پای کوتاه میبافم. بعد میام روی اون پای کوتاهی که رج قبل بافتم یه پای کوتاه میبافم. باز از دوباره توی زنجیره ها میرم. ببین توی زنجیره ها یه پای کوتاه، رو پای کوتاه هم یه پای کوتاه. پس اینجوری تا انتها میخوام پای کوتاه ببافم. این یه رجا. بعد نخمو ببرم و کناره های کارو بهتون نشون بدم که چجوری میخوایم ببافیم. به این صورت پس تا انتها میبافم و برمیگردم. خب نخمو بریدم. الان بچه از این کنار میخوام نخمو وصل کنم و شروع به بافت کناره کارم بکنم. ببینید میام از اینجا نخمو وصل میکنم به این صورت. خب بدون زنجیر اول کارم رو محکم کردم. پای بعد یک کناریش هم میبافم بچه کارم که محکم بشه و نخم در نره. خب دستم باز نشه بافته. الان میام اینجا بعد از اینکه اون دوتا پایه رو بافتم زنجیره میزنم. خب 3 تا زنجیره زدم. الان میام میشمرم بچه 2 تا پای رها و از سومی میخوام پای کوتاه ببافم. ببینید الان اینجا من بخشی معذرت میخوام. من اینجا الان نخ میگیرم سر قلابم و از سومین پایه رو ببین پای بلند میبافم یه دونه. بعد یه زنجیره میزنم ما بینش، یه پایه بلند دیگه تو همون پایه میبافم. خب بعد از اینکه این دوتا پایه بلند رو بافتم باز میام ببینید یکی دو تا زنجیره زدم میشمارم 1 2 3. سومین پایه میرم اینجا الان 3 تا پایه پشت سر هم پایه کوتاه میبافم. 3 تا پایه پشت سر هم رو پایه ها پایه کوتاه میبافم. خب و باز از دوباره 2 تا زنجیره میزنم، نخ میگیرم سر قلابم، 2 تا پایه رها و از سومی پایه بلند. باز یه زنجیر ما بینش و یه پایه بلند دیگه توی همون پایه‌ای که بافتم. خب 2 تا زنجیره میزنم و 2 تا پایه رها و از سومی 3 تا پایه پشت سر هم میبافم پایه کوتاه. سومین پایه میرم و پایه کوتاه میبافم. 2 تا و 3 تا. خب حالا باز از دوباره 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها و از سومی یه نخ میگیرم سر قلابم و پایه بلند میبافم. از دوباره یه زنجیره و یه پایه بلند دیگه تو همون خونه. ببینید یه پایه بلند دیگه دوباره تو همون پایه روی هم کنار همون پایه میبافم و بعد الان یه زنجیره میزنم و میخوام الان اینجا پاشنه کفشم و پایه کوتاه ببافم. بچه 26 تا پایه رو میخوام پایه کوتاه پشت سر هم ببافم. بس این 26 تا پایه رو تا این طرف کارم میبافم و برمیگردم. خب بچه ها بافتم اینجا رو. ببینید تا اینجا بافتم دقیقا نقطه رو به روش. الان بچه ها فعلا این بقیهش رو نمیبافم. میخوام یه رج و یه راند و خب
الان اینجا میخوام اینو برای اینکه پاشنه پام یه خورده بلندتر از جاهای دیگه باشه، ببینید نخ میگیرم سر قلابم، میخوام پای متوسط ببافم. این یه رج، ببینید نخ میگیرم و از پای دوم شروع به پای متوسط بافتن میکنم. خب تا همه رجا این کارو نمیکنم، فقط این یه رج. البته که سایز کفشون بزرگتر باشه باید تو همه رجا این کارو بکنید، حداقل 3 بار باید این کارو انجام بدید. ببینید الان من اینا رو پای کوتاه میبافم تا اون طرف، تا دقیقاً اون پایه‌ای که شروع کردم برای پاشنه و بعد برمیگردم و بقیه رو بهتون میگم. خب ببینید الان بافتم، رسیدم به انتهای پاشنه کفشم، اینجا کارم رو برگردوندم. حالا الان اینجا باز ببینید از دومین پایه شروع میکنم به پای کوتاه بافتن. خب الان باز تا این طرف پایه ها رو پای کوتاه میبافم، اولی نه دومی، از دومی شروع میکنم بدون که زنجیر اینا بزنم ها. خب میبافم تا برسم به این طرف. پس تا این ور 26 تا پایه رو میبافم و بعد برمیگردم و بهتون بقیه رو میگم. خب بافتم و رسیدم به این طرف، ببینید دقیقاً روبروی همون پایه است. یه زنجیره میزنم و حالا ببینید 1 2 تا 3 تا از سومین پایه یه نخ گرفتم سر قلابم، یه پایه بلند میبافم دقیقاً مثل اون سمت. بعد باز یه زنجیره میزنم، نشد، یه بار دیگه بریم. یه زنجیره زدم، حالا یه دونه پایه بلند میبافم. دو تا پایه رها کردم و سومی یه پایه بلند بافتم. یه زنجیره میزنم، از دوباره یه دونه نخ میگیرم سر قلابم و یه پایه بلند دیگه تو همون خونه میبافم. بعد 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها و سومی 3 تا پایه کوتاه پشت سر هم میبافم به این صورت. اینم سومین پایم. باز 2 تا زنجیره، نخ میگیرم سر قلابم، 2 تا پایه رها و سومی پایه بلند، باز یه زنجیره ما بینش و پایه بلند دوم میرم تو همون پایه میبافم. باز 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها و توی سومی 3 تا پایه کوتاه پشت سر هم. ببینید باز 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها و توی سومین پایه بلند. دقیقا مثل این طرف بچه باید ببافیم دیگه. 3 تا این ور گل انداختیم، 3 تا بعد اون ور بندازیم از این هفتیا. توی سومین پایه میرم و یه دونه پایه بلند میبافم. یه زنجیر ما بینش میزنم و یه پایه بلند دیگه باز توی همین خونه میبافم. خب 2 تا زنجیره میزنم، سه تا بچه ها زنجیر زدم اون طرف، بعد این برم 3 تا بزنم. ببینید یکی دیگه میزنم که بشه 3 تا، دقیقا میزان بشه دیگه. و از این ور کارمو ببین نخو میگیرم تو، با 2 تا شرار کارمو میبندم.
خب اینجا کارم رو برگردوندم بچه ها. 4 تا زنجیره زدم، نخ گرفتم سر قلابم. الان میخوام 5 تا پایه بلند، اما نخم بچه زیاد بلند نمیکشم. 5 تا پایه بلند میخوام توی این هفتیم ببافم. پس چی کردم؟ 4 تا زنجیره زدم و الان میخوام 5 تا پایه بلند ببافم. خب 5 تا پایه بلندم رو بافتم، 3 تا زنجیره زدم. خب میام ببینید با یه دونه پایه کوتاه اینجا اینو وصل کردم به وسط اون 3 تا پایه کوتاهی که بافته بودم درجه قبلی. باز از دوباره 2 تا زنجیره زدم، 3 تا زنجیره زدم و نخ گرفتم سر قلابم و روی این هفته بعدی باز 5 تا پایه بلند میبافم. از 5 تا پایه بلند الان تو این پایه میبافم، تو این هفته. خب این فکر کنم آخرین پایه هم باشه. سه تا زنجیره زدم، باز کارم رو وصل کردم با پایه کوتاه به وسط اون 3 تا پایه کوتاهی که از قبل بافته بودم. باز 3 تا زنجیره زدم و نخ گرفتم سر قلابم. توی هفته بعدی باز 5 تا پایه بلند میبافم. خب ببینید یه دونه زنجیره زدم اینجای کارم. حالا الان میخوام با پایه متوسط پاشنه کفشم رو ببافم. خب این موقعی رفت بچه با پایه متوسط میبافیم، موقعی برگشت با پایه کوتاه تو رجامون. خب بچه بس الان این پایه متوسط هم میبافم تا این طرف اون طرف کارم و برمیگردم. خب بافتم و برگشتم. الان باز بچه ببین اینجا یه دونه زنجیره میزنم، میخوام پایه بلند ببافم توی اون پایه هایی که حالت هفتی بافتم، دقیقا مثل همین اینور. نخ میگیرم سر قلابم و توی این پایه میخوام پایه بلند ببافم، دقیقا مثل اون سمت. خب 5 تا پایه بلندم و بافتم. ببینید الان زنجیره زدم، من 3 تا زنجیره زدم. باز کارم رو میام ما بین اون 3 تا پایه که رجع پایه کوتاه بافتم با یه دونه پایه کوتاه میبافم رو اون وسطی، پایه وسطی. خب بعد با 3 تا زنجیره میزنم و باز نخ میگیرم سر قلابم و روی پایه بعدی، رو اون هفته بعدی 5 تا پایه بلند میبافم. پس این سمت کارمون هم بچه همونجا میبافیم. پس من اینو الان تا این انتها میبافم، 5 تا پایه بلند اون هفته بعد رو میبافم و برمیگردم بقیه رو بهتون میگم. خب بچه ببین الان من پایه بلندم رو بافتم و 3 تا زنجیرم رو زدم. میخوام کارم از این ور با شلال ببندم. خب به این صورت پس کارم رو با شلال میبندم از این ور
خب کارم رو برگردوندم بچه ها. الان میخوام اینجا 5 تا زنجیره بزنم. خب 5 تا زنجیره میزنم شروع کارم. بعد اینکه کارم با 2 تا شلال وصل کردم برگردوندم 5 تا زنجیره میزنم و الان میخوام روی از دومین پایه بلندی که بافتم شروع به پایه کوتاه بافتن کنم. 4 تا الان پایه کوتاه میخوام اینجا ببافم. روی اون پایه بلندایی که بافتم اولی رو نمیبافم روش، از دومی 4 تا بس پایه کوتاه میبافم. خب 4 تا زنجیره زدم الان. خب باز الان میام روی پایه های بلندی که بافتم از رج قبل از دومین پایه شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. 4 تا هم روی اینا پایه کوتاه میبافم. این رج بچه کارمون همینه. خب 4 تا پایه کوتاه هم میبافم و باز زنجیره میزنم. 5 تا بچه زنجیره زدم. بکنم قسمت قبلی هم 5 تا زنجیره زدم. اگه دید کارتون اگه زیاد گشاد میشه 4 تا بزنید، تنگ میشه نمیرسه به اون پایه ها 5 تا بزنید، بستگی به اون بافتتون داره دیگه. خب بعد الان باز 5 تا من پایه زنجیره زدم، از دومین پایه بلند رو روش پایه کوتاه میبافم. ببینید یه زنجیره زدم الان روی پایه های برای پاشنه رو پایه کوتاه میخوام ببافم. همه رو ببینید از بیرون پایه متوسط میبافم، از سمت تو که میخوام ببافم پایه. خب بچه تا این سمت بافتم و برگشتم. الان میخوام باز اینجا ببینید میخوام پایه کوتاه ببافم روی این پایه بلندا. روی 4 تاشون پایه کوتاه میبافم. اینجا هم یه زنجیره زدم، از پایه دوم شروع کردم به پایه کوتاه بافتن روی پایه های بلند. باز از دوباره 5 تا زنجیره میزنم و ببینید اولین پایه بلند و رها، از پایه دوم پایه کوتاه 4 تا. پس تا انتها اینا میبافم و برمیگردم. کارمو از این ورم با شلال وصل میکنم و برمیگردم. خب رسیدم به این انتها بچه، ببینید با 2 تا شلال کارمو وصل میکنم. از این طرفم کارمو برمیگردونم. خب 6 تا بچه زنجیره میزنم برای شروع کارم. خب 6 تا زنجیرم رو زدم. الان میام ببینید یکی 2 تا و 3 تا پایه کوتاه بافتم. خب ببینید الان میام یکی 2 تا زنجیره زدم، میام ما بین اون 5 تا پایه‌ای که 5 تا زنجیری که رج قبل زده بودم یه نخ کردم سر قلابم، ما بین اون 5 تا یعنی سومین پایه‌اش سومین زنجیرش یه پایه بلند میبافم، یه زنجیره ما بینش میزنم و بعد باز یه دونه پایه بلند دیگه روی همون زنجیره میبافم. خب یه پایه بلند دیگه بافتم. ببینید 2 تا زنجیره زدم. الان باز ببینید روی این پایه ها 3 تا پایه، رو اون 4 تا پایه کوتاهی که بافته بودم 3 تا پایه کوتاه میبافم. خب باز 2 تا زنجیره میزنم روی اون 5 تا زنجیره رج قبلم، روی سومین پایهش پایه بلند میبافم. 2 تا پایه بلند با فاصله یه زنجیره ما بینشون توی یه دونه زنجیره. ببینید 2 تا زنجیره زدم. الان ببین اینجا 3 تا باز پایه کوتاه میبافم
روی اون پایه کوتاهایی که درجه قبل بافتم. حالا میخوام پاشنه کفشم بافم با پایه متوسط. نخ میگیرم سر قلابم تا اون طرف پایه متوسط میبافم. پس میبافم و برمیگردم. خب بافتم و برگشتم. الان اینجا باز ببینید از روی دومین پایه 3 تا میخوام پایه کوتاه ببافم. این 2 تا، اینم 3 تا. خب الان 2 تا زنجیره میزنم، نخ میگیرم سر قلابم و روی زنجیره سوم یه دونه پایه بلند میبافم مثل اون سمت. خب الان باز 2 تا زنجیره زدم. ببینید الان اینجا 3 تا باز پایه کوتاه روی این 4 تا پایه کوتاه قبلی میبافم از قبل بافتم و باز 2 تا زنجیره و یه نخ سر قلاب از زنجیره سوم یه پایه بلند. یه زنجیر ما بینش، باز یه پایه بلند دیگه توی همون زنجیره. خب ببین الان اینجا باز روی از دومین پایه کوتاه 3 تا پایه کوتاه میبافم و دیگه کارم رو بچه با به پایین نمیبرم، به شلال نمیزنم دیگه. ببین اینجا الان کارم برمیگردونم، اینجا الان 3 تا پایه بافتم، برمیگردونم کارمو و شروع میکنم به، ببینید الان اینجا کارمو برگردونم. خب 1 2 تا 3 تا و 4 تا زنجیره زدم. الان میخوام باز پایه بلند ببافم. ببینید به این صورت نخ میگیرم سر قلابم توی این پایه های هفتی باز میخوام 5 تا پایه بلند ببافم مثل اون رجی که 5 تا بچه پایه بلند بافتم مثل دقیقا همون. ببینید بچه 5 تا زنجیره زدم، دیدم خیلی کارم بد وامیسته، کم کردم زنجیره هامو 3 تا کردم و اینکه کارم درست است. خب پس الان 5 تا پایه بلند میبافم به این صورت، یه دونه دیگه ببافم. خب الان بافتم و 2 تا زنجیره زدم، کارم رو با یه دونه پایه کوتاه وصل کردم به 3 تا پایه کوتاهی که بافته بودم و به اونا باز از دوباره 2 تا زنجیره زدم، نخ گرفتم سر قلابم و الان میخوام 5 تا پایه بلند باز توی اون پایه هفتی ببافم. ببینید به این صورت. بعد با یه دونه پایه کوتاه به اون 3 تا پایه کوتاهی که در قبل بافتم وسطشو میبافم، این ورم همینطور. ببینید الان 2 تا زنجیره زدم، الان میخوام پایه کوتاه ببافم از این ور، بس پاشنه کفش پایه کوتاه میبافم الان تا به اون سمت. میبافم و برمیگردم. خب بافتم و برگشتم. الان باز اینجا 2 تا زنجیره زدم،
ببینید 2 تا زنجیره میزنم و پایه بلند میخوام ببافم توی این پایه های هفتی. خب این طرف بچه کفشم مثل همون طرف میبافیم. 5 تا پایه بلند میخوام ببافم با یه دونه پایه کوتاه ما بین اون 3 تا پایه کوتاهی که در قبل بافتم وصل کنم و همینجور تا انتها. پس میبافم و برمیگردم. خب الان این پایه بلندمو بافتم تا این انتها. بچه 2 تا زنجیره میزنم و کارمو با پایه کوتاه میخوام وصل کنم. ببینید اولی که هیچی از دومین پایه. بچه اینجا 2 تا پایه میبافم، پایه کوتاه میبافم، بعد با یه دونه پایه کوتاه وصل میگم، اما چون که به جای شلا 2 تا پایه کوتاه میبافم اینجا. کارمو برمیگردونم. بچه 3 تا زنجیره زدم. خب ببینید از پایه دوم شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. بچه باید ببینید خوب وامیسته کفشتون اینجای کفشون یا نه. برای من از 3 تا زنجیره زدم درست واسطاد. خب الان بس من پایه کوتاه میبافم. الان 4 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید 1 2 تا 3 تا 4 تا زنجیره زدم. ببین 5 تا میزنم چون نمیرسه کارم. خب از دومین پایه باز پایه کوتاه میبافم. پنج تا باز زنجیره زدم و اینجا باز بچه ببینید نخ میگیرم سر قلابم و میخوام پای متوسط بافم این طرف کفشمو. از این طرف از بیرون که میخوام ببافم پای متوسط میبافم. خب پس اینا تا اون سمت پای متوسط میبافم و برمیگردم. خب بافتم و برگشتم. خب بچه ببینید بافتم تا این طرف. الان اینجا باز 5 تا زنجیره زدم و الان از دومین پایه بلند پایه کوتاه بافتم 4 تا. باز 5 تا زنجیره میزنم و روی اون 5 تا پایه بلندم 4 تا پایه کوتاه میبافم. خب بچه نخمو میخوام اینجا الان ببرم. خب نخمو بریدم و گره زدم. خب الان میخوام بچه از این طرف نخمو وصل کنم و اینجا پایه کوتاه ببافم یه رج. باید این ارتفاع رو بچه من 15 تا میخوام پایه کوتاه ببافم. از اینجا وصل میکنم کارمو. میخوام 15 تا پایه کوتاه ببافم. خب از اینجا کارمو وصل میکنم. خب نخم اینجا بچه محکم میکنم اول با 2 تا پایه. این 2 تا پایه هم حساب میشه. خب الان 2 تا پایه بافتم. بعدی میشه سومین پایم. بعدی میشه 4. بعدیش میشه 5. خب بعد میشه 6 7. بعد میشه 8. بعد میشه 9. بعد 10.
این میشه 10. بعد میشه 11. خب این 12 پایه، این 13، این 14 و یه دونه هم ببافم میشه 15 تا. پس من اینجای کفشم و با 15 تا پایه پل کردم. خب حالا دیگه بقیه رو بچه‌ها دیگه این بقیه رو باید ببینید خودتون با چند تا پایه میتونید پر کنید دیگه. من روی هر سعی میکنم که به ازای هر یه دونه زنجیر یه پایه بزنم. خب بچه همونجوری گفتم اینجاها رو با پای کوتاه پر میکنیم. خب و پاشنش هم بچه ها این رجم با پای متوسط میخوایم ببافیم. اون سمت کارمونم بچه ها مثل همین سمت که بهتون نشون دادم با پای کوتاه میبافم. پشت کار پاشنه کارم هم با پای متوسط میبافم و برمیگردم و بقیه رو بهتون میگم.
خب اینجا کارم بچه با انتهای کارم با 2 تا پایه با 2 تا شلال بستم. الان از اولین پایه نه از دومین پایه به پایه کوتاه بافتن شروع میکنم. ببینید یه دونه الان بافتم، یه دونه دیگه میبافم، پایه کوتاه 2 تا. خب 2 تا پایه کوتاه بافتم، 2 تا زنجیره میزنم برای جای بندشه بچه. الان این کارم یه پایه رها و تو پایه بعدی 3 تا پایه پشت سر هم پایه کوتاه میخوام ببافم. خب الان یه دونه بافتم، 2 تای دیگه میبافم که بشه 3 تا پایه کوتاه پشت سر هم. بعد باز از دوباره ببین این سومین پایه کوتاه هم الان 2 تا زنجیره میزنم و از دوباره یه رها و تو پایه بعدی 3 تا پشت سر هم پایه کوتاه. میخوام 4 تا بچه جای بند بذارم براش. این 2 تا بعدی هم میشه سومی. الان 2 تا جای بند گذاشتم، از دوباره 2 تا زنجیره میزنم، یک پایه رها و توی بعدی 3 تا پشت سر هم پایه کوتاه میبافم. خب الان ببینید از دوباره 2 تا زنجیره میزنم و 4مین جای بندم هم میذارم. ببین 3 تا گذاشتم، 1 2 تا زنجیره، 1 رها و 3 تا پایه پشت سر هم. پس الان اینجا جای بندم و من گذاشتم، جای بند کفشمو. دیگه بقیه رو پایه کوتاه میبافم تا برسم به این طرف. خب بافتم و رسیدم به اینجا. الان میخوام اینجا با جای بند بذارم براش. ببینید 1 2 تا زنجیره زدم، 1 رها و توی بعدی 3 تا پایه کوتاه پشت سر هم میبافم. خب الان باز 2 تا زنجیره، 1 رها و 3 تا پایه کوتاه پشت سر هم میبافم. این میشه دومین جای بندم از این طرف. خب این یکی، این 2 تا و این سومین پایه. باز 2 تا زنجیره، این سومین جای بندم بچه ها. خب 2 تا الان زدم، این الان میشه سومین جای بندم. 1 رها و بعدی 3 تا پایه پشت سر هم میبافم به این صورت. اینم سومین پایه. باز 2 تا زنجیره و 1 رها و توی پایه بعدی پایه کوتاه میبافم. الان بچه پایه بعدی رو با شلال میرم. ببینید خب با 2 تا شلال بس کارمو وصل کردم. خب الان چی کار میکنم؟ برمیگردم بچه این یه رجم میخوام پای کوتاه ببافم. از پای اول نه دوم شروع به باف میکنم، پای کوتاه میخوام ببافم. خب بچه الان اینجا میخوام این قسمت رو پای کوتاه ببافم. ببینید 2 تا پای کوتاه میبافم اول، بعد روی اون زنجیرهایی که برای جای بند زده بودم روی اون 2 تا زنجیره یه دونه پای کوتاه میبافم. خب الان ببینید رسیدم به اون زنجیره ها، یه دونه پای کوتاه میبافم روش و روی بقیه پایه هم که تک به تک روی هر کدوم یه پای کوتاه میبافم.
پس بچه ها روی همه پایه هام هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافم. اونجایی هم که جای بند بود گفتم که دو تا زنجیر دادم اما یه دونه پایه کوتاه روشون میبافم. پس میبافم این یه دو رو و برمیگردم. خب بچه ها من یادم رفت رج قبل بهتون بگم من اینجا 3 تا کاهش داشتم، منتها چون کفشم احساس کردم یه خورده گشاد شده پشت کفشم. اگه شما دید کفشون اندازه است و از پاتون در نمیاد نمیخواد کاهش بزنید. من اینجا اومدم 3 تا کاهش زدم سمت پاشنه کفشم. خب حالا الان باز بقیه رو همه رو تک به تک میبافم. پس من اینجا 3 تا کاهش داشتم، اینم گفتم بهتون بگم فراموش کردم. خب بچه ها ببینید باز رسیدم به اینجا. الان اینجا باز میام روی زنجیرهایی که 2 تا زنجیرهایی که زدم رو هر کدوم یه دونه پایه میبافم و بقیه پایه ها هم که رو هر کدومشون یه دونه. بس اون جایی که زنجیره زدم روی اون 2 تا پایه 2 تا زنجیره یه دونه پایه میبافم. خب بافتم تا این انتها. اینجا با یه دونه شلال کارم رو وصل کردم. حالا میخوام بچه پای کوتاه برعکس بافم. خب این یه رج، این دیگه آخرین رجمونه. بس همه رو ببینید برعکس میبافم، رو به عقب پای کوتاه میبافم. بذارید بیارم دوربین نزدیک ببینید به این صورت میرم توی پایه به صورت برعکس. خب نخ میگیرم و یه پای کوتاه میبافم. پس این یه رج رو میخوام اینجوری ببافم. بچه ببین من اینو بافتم تموم شد. خب الان میخوام این دور تا دورش فقط نیستش مونده بود دیگه، چی میگن،
این پای کوتاهی که برعکس می‌بافتیم. خب جهت مخالف می‌بافتیم یعنی. خب الان من جای دکمه‌هاشم بچه‌ها زدم، از اینورم زدم. این یه دونه مونده میخوام بزنم، شما هم ببین اولش از این مهرا باید بخرین سایزی که میخواین این پانچ کنید اینا رو. خب بعد میام چی میکنم، ببین از این مهره های مخصوصش هم که برای جای بنده خریدم، من داشتم یعنی تو خونه خریدم از قبل، میام با یه دونه میله کام قلاب چیز دیگه، این میله بافتنی سایز 5. ببین اینو به این صورت میذارم از این پشت، اینم میذارم روش از اینجا. خب وقتی اینو به این صورت گرفتم، ببین این اینجوری وقتی اینو فشار میدم، این باعث میشه که این راحت قالب شه اینجا. خب این الان قالب قشنگ رفت تو این. خب جا رفت یعنی. خب حالا میام چی میکنم، اینو به این صورت میذارم، اینی که گذاشتم این مهره رو، اینو میذارم روش. ببین اینو میذارم روش. خب میذارم روش. ببین نزدیک تا قشنگ ببینید. ببین الان اینو گذاشتم، بعد اینو گذاشتم روی این به این صورت. خب وقتی اینو گذاشتم چی کردم، این مهره میخوره سرش بچه‌ها، اینجوری میذارم اینا، بعد با چکش 2 تا ضربه میزنم بهش. همین 2 تا ضربه‌ای که بزنم اون باعث میشه که اونجا قالب بشه، دیگه در نیاد. ببینید قشنگ قالب میشه اینجا. یه بارم به این صورت از پشتش میزنم من که این قشنگ قالب شه به این صورت، اینطوری. ببین الان دیگه این محکم شد، دیگه در نمیاد اصلا. ببین قشنگ معلومه که قشنگ محکم شد، پرت شد اونجا. خب این از این، با این دیگه کار نداریم. الان این کارم با این تموم شد. خب الان میخوام من بند کفشم رو بافم. بچه‌ها بهتون نشون بدم. نخو میگیرم. ببین الان این نخ مکرومه تک سوزن است، دو تاست، 2 تا 1.5 متر تقریبا. ببین نخو میگیرم پیشم سمت خودم. خب بعد که پیشم سمت خودم یه دونه حلقه تشکیل میشه. حلقه که تشکیل شد قلابم برم داخل، این نخو میگیرم جفتشو با هم از توی میکشم بیرون. بعد چی میکنم، میام یکی از نخا رو بچه‌ها ول میکنم، رها میکنم، اون یکی رو میگیرم. خب اون یکی رو میگیرم، میخوام ببافم دیگه، میخوام بند کفشم بافم. ببینید به این صورت اونی که رها کردم و میندازم سر قلاب. خب انداختم، بعد اینی که تو انگشتم پیچیدم اینو از تو این رد میکنم، یه قلاب میگیرم از توش رد میکنم، باز از دوباره اینو میندازم سر قلاب، با این از تو این رد میکنم نخمو. پس اینی که رها کردم نخمو میندازم سر، ببین اینجوری میندازم سر قلابم. خب بعد که انداختم از اون نخی که به انگشتم پیچیدم اونو از توش رد میکنم به این صورت. پس این یه بافت بچه‌ها 3 بعدی بهمون میده. خب وقتی این بافت 3 بعدی رو بهمون بده، مثلا همین زنجیرمون اما یه خورده ضخیم‌تر قشنگ‌تر میشه، تو کارمون قشنگ واسه برای بند کفش قشنگ میشه. ببینید به این صورت. نخو میندازم سر قلاب، بعد با اون که اون نخی که به دستم وسته پیشم دور انگشتم، با اون از توش یه دونه حلقه رد میکنم، نخ رد میکنم. خب اینجوری اینو میندازم سر قلاب، بعد نگه میدارم با دستم، بعد اینو میندازم اینجوری به این صورت میکشم بیرون. خب میندازم سر قلابم و این نخی که به انگشتم وصله با قلاب میگیرم و از تو این رد میکنم. این میشه بند کفشم. بچه من حدود 100 سانت، البته 100 سانت خیلی بلند میشه، 90 سانت فکر کنم بس باشه. من فکر کنم نزدیک 100 سانت بافتم. حالا بذارید اینو ببافم، اندازه هم میخوام بافم، بهتون میگم دقیقا چند سانت بافتم. ببافم بعد برمیگردم و بندشو میذارم دیگه، کارمون تموم میشه. پس به این شکل بچه‌ها بندش ببینید، حالت 3 بعدی میشه. پس این بچه‌ها بافتیم. اینم از کفشامون بچه‌ها، قشنگ شد، خیلی خوشگل شد. خب پس اینم از این آموزشمون. امیدوارم که شما هم ببافید واسه خودتون و دوستاتون و لذت ببرید از این آموزش. بچه‌ها من خیلی خوشم اومد از این طرح. حالا من با نخ نازک‌ترم میخوام اینو ببافم بچه‌ها. نازک‌تر که ببافید خیلی قشنگ‌تر میشه. این مدل طرح بغلاش خیلی واضح‌تر و قشنگ‌تر میافته. حالا من ان شاءالله آموزششو فیلمشو میگیرم براتون میذارم، برای خودم یا برای کسی خواستم ببافم.
خب پس این بود دیگه آموزشمون. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه و عضو کانال ما بشید. این ویدیو رو هم حتما لایک کنید و کامنتاتون هم از ما دریغ نکنید. تا یه آموزش دیگه، یه برنامه دیگه، شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.